همیشه خواستم سفره دارشم، همه می اومدن می ریختن می رفتن، می دیدم می خندن می رقصن، دلم آروم می شد بی مصب. هیچ وقت فکر نکردم چی هستم، شهرت و این چیزا یعنی چی اصلا. اما ما آقامو خیاط بوده، فکر نکنی یه وقت بی‌وصلم. رفقام همه چیزم مال همه اونا، من فقط عوض میشه بار چمدونام. تو برو قایم شو لای همه پولات، تو منم اضافه شم به شمار پهلوونات. بی خیال دیزاین خونم، چون دوست نداشتم عمران و دیزاین بخونم. نه میخوام تو ایران بمونم، تو ایران بخونم و ببینم که از یه سری بیمار بدونم، یه ساعتای خودم و بیکار بدونم، زل بزنم از بالکن به تهرون، روشن کنم سیگار یه دونم. من بی خیال همه، بی خیال پول، بی خیال پرش سفید پیاده کول، بی خیال اون همه سیدیای مفت، بیریای قفل لابلای اون همه تیزیای خوب، بی خیال شر، بی خیال کفر، بی خیال شر، بی خیال پست، بی خیال در بسته، بی خیال جفت، میندازم به همه سر و شیبیای تو. من بی خیال عقرب مغربه، بی خیال دغدغه مشغله، بی خیال عربد شربدش بس منظر مزرعه، بی خیال موبایل سایلنت همش، مشکلم شلاق نی اگه سالم بزنش، اگه به حق باشه خب نازش هستش، انقدر بزنه برسه حق و کامل به همش. بی خیال دعوا بابام نیست که شفا بخواد، من بی خیال ریسک هواپیما، پرواز و ریز بدم لاشران، بیزار از دیدن آشنا. بی خیال این زخم رو تنم، حتی اگه بریزم تو خونمم، چیزی در نمیاد درویشم، اینا رو مردم خوب دیدن که بودنم. بی خیال بازنده بودنم، جایی شنیدی سازنده اون منم، خیلی وقتا کم آوردم خدافزی کردم ولی بازم که اومدم. من بی خیال همه، بی خیال پول، بی خیال پرش سفید پیاده کول، بی خیال اون همه سیدیای مفت، بیریای قفل لابلای اون همه تیزیای خوب، بی خیال شر، بی خیال کفر، بی خیال شر، بی خیال پست، بی خیال در بسته، بی خیال جفت، میندازم به همه سر و شیبیای تو. راستش امروز یکی از بدترین روزهای زندگیم بود، انقدر داد و بیداد داشتم صدام بد جوی گرفته، ولی خب گفتم با همین صدا بخونم که همین تنوع باشه واسه‌تون، همین یادگاری باشه از روزهای سخت. راستی این یکی واسه داشتلیم بود به قلب پاکیش ایمان دارم، پرچمش بالاست.